چون من داخل اینجا گیر کردم، نمیدونم چرا. بچه چرا داخل میز پارکورم؟ یعنی چی؟ شیشه؟ فکر کنم باید اینو بذارم اینجا. گفته 3 بار فرصت داری تا بری و کریتیو هم میتونی بکنی، بری بالا دوباره سروایف کنی. و گفته اصلا تو کریتیو برو، راحت نیستی. وای بچه من اصلا پارکور نمیرم. علی یولیتیم گفته که از اینجا بری بیرون یه دکمه هایی هست که تو رو میکشه سریع اگه چالش فرار کنی با کریتیو مات کردن. بچه خیلی رو مخمه، وای بدجور رو مخمه. این چیه؟ ها؟ او گفته که باید حتما چیزتو بزنی تا بتونی بری اون بر. منو انداخت. گفته که میتونی بازم از همونجا بیای. باید برم پایین. آها بابا دیگه بس. وای میزو تموم کردی داداش، پس برو گم شو.